در سفر به ایالات متحده آمریکا. سفر دو روزه رئیس جمهور غنی و هیئت همراهش به آمریکا ظاهراً پردستاوردترین سفر در 20 سال پسین برای حکومت و مردم افغانستان بوده است، در حالی که نیروهای خارجی و آمریکایی افغانستان را ترک می‌گویند و به زودی این روند پایان خواهد یافت. امرالله صالح، معاون نخست رئیس جمهور غنی، در صفحه فیسبوکش این سفر را تاریخی و پردستاورد پنداشته است. آقای صالح در فیسبوکش نگاشته است که این سفر سبب تحکیم روابط میان حکومت افغانستان و آمریکا شده و پس از خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان بقای این سرزمین را تضمین می‌کند. آرزومندیم که این ویدیو را تا پایان دنبال کنید. برای پیوستن با ما این کانال را سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله را فشار دهید تا از تازه ترین اطلاعات از کانال PMG نیوز با خبر شوید. لطفاً جهت آگاهی شهروندان افغانستان از وضعیت جاری کشور این ویدیو را شریک سازید. برای فرستادن دیدگاهتان لطفاً کامنت کنید و لایک کردن این ویدیو را فراموش نکنید. هدف اساسی و پایه‌ای سفر 1.5 روزه رئیس جمهور افغانستان به ایالات متحده آمریکا عبارت بوده از: نخست، تحکیم مناسبات پس از خروج قوای نظامی ایالات متحده آمریکا و ایجاد وضاحت بیشتر در مورد پهنای همکاری‌های دوجانبه. دوم، بحث و تمرکز روی طرق تطبیق و استفاده مؤثر از کمک‌های دفاعی امنیتی انکشافی و بشردوستانه آمریکا. نیاز بود پس از کاهش حضور مستقیم آمریکایی‌ها و نهادهایی که در تطبیق برنامه‌ها همکار و شریک افغانستان بودند، روش‌های نو مورد بحث قرار گیرد تا هر دو دولت هم خط و هم نظر باشند. اطمینان از حسابدهی و شفافیت به اساس روش‌های مورد توافق دو طرف جز این بحث‌ها بود. سوم، توضیح و تشریح پیچیدگی‌های روند صلح و مذاکره از دید جمهوری اسلامی افغانستان که تاکنون از تعهدش برای مذاکره و دستیابی برای حل صلح‌آمیز بیرون نشده است. توضیح و ارائه معلومات راجع به استراتژی طالبان که در وضعیت کنونی حیثیت آله را دارند و حامی طالبان که حیثیت مغز را دارند و دستگاه برنامه‌ریزی را مدیریت می‌نمایند. گستردگی عملیات جاری نظامی از جانب تروریستان نشان می‌دهد که یک دستگاه منظم نظامی دست به کار است و هماهنگی را به دوش دارد. وسایل ارتباطی سوق و اداره از راه دور را سهل ساخته است. قرائن منطقی، ثبوت مادی و معنوی برای اثبات موقف و استنباط ما ارائه گردید. چهارم، تأکید بر راهکار اصولی و قانونمند دولت جمهوری اسلامی افغانستان در دفاع از خاک و حاکمیت دولتی. فشار و دست به دست شدن بخش‌هایی از کشور باعث نشده است که ما از دید معیار و رفتار در لحظات پرتشنج عملیات به سطح تروریستان فرو رویم. روش طالبان همان است که همه می‌دانیم، یعنی شکنجه مردم، کوچ اجباری، فرش ماین، بستن تأسیسات تعلیمی برای دختران، تحقیر و شکنجه بزرگان محلی، بستن تمام نهادهای جامعه مدنی و پایان به آزادی بیان. بنیاد عقیدتی و سیاسی ما استوار بر قانون اساسی است و در آنجا حقوق ملت افغانستان در روشنایی متن قرآن به وضاحت بیان گردیده است. ما افتخار داریم که در هیچ حالت دسترسی سازمان‌های حقوق بشری را به ادارات امنیتی و عدلی خویش محدود نساخته‌ایم. این در حالی است که طالبان مانند سالهای 90 به هر جایی که رسیدند سرمایه مردم غیر طالب را مصادره و باعث کوچ اجباری مردم شدند. متاسفانه به خاطر وضعیت پیش آمده نزدیک به 5 میلیون تن در افغانستان زیر نام بیجا شده های داخلی زیست می نمایند. اگر طالب میان مردم جای می داشت، این میلیون ها انسان خانه و کاشانه خیش را ترک نمی کردند. البته بخشی از این آوارگان به خاطر تغییر اقلیم، خشکسالی و مسائل اقتصادی است، اما دلیل اصلی آوارگی مردم در داخل کشور طالب و روش جاهلانه و وحشیانه طالبان است. پنجم، تمثیل اتحاد و اتفاق دولت و ملت افغانستان. مردم افغانستان خواستار نظامند، خواستار استحکام دولتند. هر گوشه‌ای که زیر فشار قرار می‌گیرد از کابل خواهان کمک و اعزام اردو می‌گردند.
اردوی ملی و قطعات منظم بدیل ندارند. مردم افغانستان از 4 گوشه کشور قاطعانه از اردو و نقش مرکزی نیروهای مسلح جمهوری اسلامی افغانستان حمایت نمودند و این حمایت ادامه دارد. گرد همایی ها و همایش های مردمی، حرکت های خودجوش دفاعی در عقب و گاه در جلو به حمایت از عملیات های اردو نشان می دهد که مشروعیت قوا عمیق و مستحکم است و مردم از نظم استوار بر قانون اساسی حمایت می نمایند. گاه جوخه های کوچک کماندو مانند ابرمردان افسانه‌ای وضعیت را بر قاسا تغییر می دهند، یعنی تعلیمات و سرمایه گذاری روی نظم و ایجاد شیرازه منظم قمانده نتیجه بخش و ملموس بوده است. با تمام فشارهایی که وضعیت جدید ایجاد کرده است، دولت از اولویت‌های فراتر از مسائل امنیتی شانه خالی نکرده است و اداره ملکی کارش را با تعهد انجام داده است. ششم، توزیع نقش منطقه در افغانستان پس از خروج. گفتمان اقتصاد محور در ارتباط به افغانستان در منطقه شکل گرفته است. کشورهای منطقه بجز یک همه خواستار تحکیم روابط و مناسبات در حرف و عمل با جمهوری اسلامی افغانستان هستند. گسترش روابط تجارتی افغانستان با آسیای میانه و ایران ثابت ساخت که افغانستان سبد خیرات نیست، بلکه میتواند منبع درآمد برای همسایه ها باشد. نظر ما در ارتباط به نقش جمهوری اسلامی پاکستان نیز وضاحت داشت. اسلام آباد به عنوان میزبان طالبان از زایش تا امروز میتواند نقش قابل لمس در صلح بازی کند و بدین سان به دوست قابل باور ملت افغانستان تبدیل گردد. گزینه دیگر که برای ابد در دور صفر و هیچ خواهد چرخید این است که آنها به سیاست کنونی خیش ادامه دهند و ادامه سیاست کنونی یعنی در حرف با جمهوریت، در عمل با طالبان. هم برای ما و هم برای خودشان چیزی بجز از دست و پا زدن در لجنزار بی‌اعتمادی نخواهد. سیاست انکار و بازی با الفاظ قناعت ساز نیست. گروه طالبان هیچ امکان ندارد. قیمت همسویی با طالب بسیار سنگین خواهد بود. وضعیت فرق کرده است. امروز نه تنها ما بلکه وجدانهای بیدار در پارلمان پاکستان سیاست کشتار در افغانستان را توسط گروه اعلی صفت طالبان محکوم می نماید. هفتم، ما به تصمیم دولت ایالات متحده آمریکا مبنی بر خروج کامل نیروهای نظامیش از افغانستان حرمت گذاشته و میگذاریم. ما طرفدار تغییر این تصمیم استراتژیک و غور مجدد روی آن نیستیم، بلکه خواهان ایجاد مکانیزم ها و توسل به روش هایی هستیم که همه طرف ها را در تطبیق سهل و موفقانه آن کمک کند، فرصت‌های پیش آمده را گسترش و بارز سازد و تبعات منفی آن را به درستی مدیریت نماید. مناسبات میان جمهوری اسلامی افغانستان و متحدین ما داخل یک دور جدید گردیده است. این فصل فرصت‌های بزرگی را در خود نهفته دارد که باید از آن بهره گرفت. کمک دنیا ادامه خواهد داشت و بر ماست که در تحکیم پایه‌های دولت ملت بدون هیچ محدودیت و قبودات و با اتکا به نیت و مناسبات درون جامعه خیش بکوشیم. شماره 8، رهبران هر دو حزب مقتدر آمریکا که اکنون یکی در قدرت و دیگری در مخالفت است، مشترک از هیئت افغانستان استقبال کردند و بر ادامه حمایت خیش تاکید نمودند. نهادهای دولتی آمریکا از دید تحلیل با ما همسو و هم نظرند. این نهادها از دید پیشبرد برنامه و عملیاتی سازی نیت و اراده دولتشان و پیشنهادات و نظریات ما با دقت و صمیمیت گوش دادند و تعهد سپردند که کمک رسانی و تزریق منابع به افغانستان با بکار اندازی صریح روش و طرق جدید انجام میگیرد. نهم، رئیس جمهور آمریکا آقای جو بایدن در یک فضای نهایت صمیمی و محترمانه گفت که ملت افغانستان باید بداند که من در قصر سفید دوست آنها هستم. روایت فرار از تعهدات ما بی‌بنیاد و غلط است. ما از دوستان و متحدین خود رو نمیگردانیم. امریکا با کمک‌های امنیتی، دفاعی، اقتصادی، بشردوستانه و دیپلماتیک خود به افغانستان ادامه می‌دهد. دهم،
در حاشیه این سفر و دور از کامراها و ضبط کننده ها دیدار مفصل با گروهی از دوستان افغانستان داشتیم که شامل سفرهای قبلی، نظامیان قبلی، مامورین بخش توسعه و اقتصاد، نظریه پردازانی که اکنون خارج حکومت ولی زمانی در رده بلند رهبری کار می‌کردند داشتیم. آسان خواهد بود که بگوییم با جامعه استراتژی ساز آمریکا نیز صحبت داشتیم. اینها بخشی از نظام پنهان محسوب می‌گردند. اجماع بسیار بلند و دلگرم کننده وجود داشت. آنها تاکید داشتند که به عنوان دوستان افغانستان در تحکیم مناسبات پس از خروج قدم به قدم همکاری خواهند نمود و از نفوذ خود بر همه بخش‌های نظام آمریکا کار خواهند گرفت تا خواب و رویای تسخیر قدرت از راه زور باطل گردد و طالب و حامی طالب به میز مذاکره برگردد. نوت: دستاورد از این بزرگتر در 1.5 روز کاری امکان نداشت. شاید در تاریخ سفرهای خارجی این یکی از پردستاوردترین سفرها بوده باشد. مطمئن هستیم که این ویدیو را تا پایان دنبال کرده اید و این چینل را سابسکرایب کرده اید. همچنان زنگوله را فشار داده اید تا از تازه ترین های ما آگاه شوید و ویدیو را شیر و لایک نموده اید. تا دیدار دیگر، بدرود.